آنچه گذشت. چرا مشکلش دقیقاً چی بود؟ ببین دچار اختلالات روانی بود. همش درباره توهماتش با همه صحبت می‌کردن. خلاصه خودش و همسرش درگیری‌های زیادی با هم داشتن. صدای داد و فریاد و جیغشون برای ما و برای همسر این محله مشکلاتی درست کرده. ضمن پیتر این شماره همون پدر روجیگرز هست که گفتم. مغز احتیاط با خودت داشته باش. اگه کسی بهش نیاز پیدا کرد اینو بهش بده. هر سوالی داشته باشید پدر روجیگر جوابش رو از شما دریغ می‌کنه. پیتر چی شد؟ چرا برقا رفت یهو؟ خدای من آخه وسط صحبت ما درباره اتفاق امشب همین خودتو کنترل کن. برق رفته، زلزله که نیومده. الانم ردیفش می‌کنم، نگران نباش. بذار نگاه اطراف بندازم ببینم داستان چیه. یه حس عجیبی داشتم، نمیدونم چی بود، ولی یه حسی بهم میگفت که کسی دیگه تو زیر زمینه من اونجا نیستم. با این وجود سعی کردم ذهنمو به هدفی داشتم برسونم، بهش فکر نکنم، تا اینکه احساس کردم کسی دستش به دستم آورد. خیلی جا خوردم، باورم نمیشد همچین اتفاقی افتاده باشه. به سرعت به اطرافم برگشتم، اما چیزی اطرافم نبود. این با چراغ‌گوشی بود، جهت‌های مختلف چرخوندم، اما بازم چیزی ندیدم. یا خدا تو کی هستی؟ اینجا تو خونه ما چی کار میکنی؟ پیتر صدامو میشنوی؟ زود بیا اینجا، کسی اومده تو اتاقم. از اینجا برید. امیلی چی شده دوباره؟ ببخشید پیتر، نمیخواستم اینجوری بیدارت کنم. نمیدونم خواب بودم یا بیدار، اما به طور کلی یکی دیدم تو اتاقم رو به روم ایستاده بود و گفت شما بعد از این خونه برین. میدونم باورش برات سخته، اما خودتو بذار جای من. باید چیکار میکردم؟ فقط تونستم جیغ بزنم. آخه تو نمیدونی من چی دیدم. امیلی آروم باش، من کاملا شرایطو درک میکنم. من که نمیتونم تو رو قضاوت کنم، حتما یه چیزی دیدی که مقبول جیغ زدی. پیتر چرا از وقت اومدیم تو این خونه حالم اینقدر خراب شده؟ میبینی هنوز یه روزم نشده پامون تو این خونه گذاشتیم. ببین خواهر عزیزم، قبلا هم که یاد باشه دکترت گفته بود توهمات دیداری هر از چندگاهی ممکنه سراغت بیاد. الانم چیزی نشده، فقط ازت میخوام آروم باشی. یه دقیقه به حرفام گوش کن. یاد میاد بهت گفتم تا آخرش کنار دستم. به حرفم ایمان داشته باش. هیچ کسی ندونه من یکی میدونم تو سختیایی کشیدی تا با بیماری دست پنجه نرم کنی. الانم چیزی نشده. من برام یه لیوان آب برات بیارم. تو هم پنجره اتاق رو باز کن تا یه هوای تازه بخوری تا من برگردم. مرسی پیتر، همین که شرایطمو درک می‌کنی خودش خیلی مهمه برام. باور کن همه چی یهو پیش اومد. آخه این چه سرنوشتی بود من دچار شدم. الان دیگه نه فقط خودمو بلکه بقیه رو هم درگیر خودش میکنه. بی خیال امیلی، نیاز به بیانش نیست، الان برمیگردم. یعنی میخواید بگید که شما اون شب این غریبه رو دیدید که توی تاریکی با صدای بونه حدت مفصل خونه ترک کنید و اینکه قبل از خواب و توجه ایستاده چک کرده بودی باور دارید که اون شخص خودش رو طرفتون پنهان کرده بود؟ بله، هرچی که دیدم عین حقیقت بود و من چیزی رو تحریف نکردم. میتونید از برادرم بپرسید، اون شاهد همه چیز بود. اون شب تازه شروع ماجرا بود، یا بهتر بگم آرومترین شبی بود که ما تو اون خونه سپری کردیم. بیا از زمین لیوانم ازم بگیر، یکم آب بخور حالت بهتر شه. دیگه نیاز نیست بترسی، اون فقط یه خواب بوده. ببین من زیر دفتر دارم نگاه میکنم، کمدت هم دیدم، هیچ کس اینجا نیست. شاید همش خواب بوده پیتر. بازم منو ببخش که اینجوری ترسوندمت. باز شروع کردی، چیزی نشده، برای همه پیش میاد. اگه دوست داری من میتونم تا صبح کنارت باشم تا تو بخوابی، خوبه؟ نه پیتر، خواهش میکنم برگرد بخواب. تو از من خسته تری. بهتره یکم تو حال خودم باشم. فکر کن اگه تو نبودی میخواستم چیکار کنم. برو استراحت کن، خوب بخوابی. باشه، ازت خواهش میکنم فقط زیاد بیدار نمونی، کلی کار داریم فردا، باید انرژیتو براش سیو کنی. در ضمن یه سورپرایزم برای فردا شب دارم که وقتی رسیدم خونه فردا بهت میگم. اوکی، شبت بخیر. همینطور تو خواهر عزیزم، شبت بخیر. ساعت 2 صبح نشون میداده. من رفتم روی تختم بعدش دراز کشیدم و چراغ اتاقم رو خاموش کردم و از شدت خستگی نتونستم مقاومت کنم و خیلی سریع خوابم برد. صبح شده بود. با صدای پرنده از خواب بیدار شدم. یه روز آفتابی که نوید از اتفاقات خوبی میداد. از پلا پایین رفتم و وارد حمام شدم. صورتمو شستم و بعد یه نگاهی به صورتم تو آینه انداختم. سکوت اول صبح یه آرامش خاصی بهم میداد. چون زیاد اهل شلوغی نبودم و آرامش رو به هر چیزی ترجیح میدادم. پنجره حیاط پشتی رو باز کردم و صدای پرنده رو میشنیدم که اطراف مرز پرواز میکردن. یه نفس عمیق کشیدم و به اطرافم نگاهی انداختم. هیچی بهتر از قدم زدن تو اون هوای آفتابی مطلوب نمیتونه سالم خوب کنه. پس خونه رو به سمت مقصد نامعلوم برای پیاده‌روی ترک کردم. سعی کردم توی گوشیم لوکیشن خونه رو سیو کنم چون نمیدونستم دقیقاً کجا دارم میرم و باید چجور برگردم. من اون منطقه رو به خوبی نمیشناختم. بعد از عبور از چهارراه اول یه خاطره از گذشته ذهنم درگیر خودش کرد و اون چیزی نبود جز خاطره منو به درک وقتی سنم تازه به سن خانه رسیده بود سعی داشت بهم رانندگی یاد بده.
یادم وقتی برای اولین بار پشت فرمون ماشین نشستم انقدر استرس داشتم که مطمئن نبودم بتونم ماشین رو بدون تصادف به حرکت در بیارم. با وجودی که اون موقع هم اول صبح بود و ماشینای زیادی توی خیابون نبودن، ولی هر بار که میومدم ماشین رو به حرکت در بیارم ناگهان ماشین خاموش میشد و پدر با صبوری زیادش تلاش میکرد منو وادار کنه که تسلیم نشم و از شروع کنم. واقعا یادش بخیر. اون روزا رو هیچ وقت نمیتونم فراموش کنم. چطور والدین ما تمام سختی‌های مالی که درگیرش بودن هرگز از ما غافل نمیشدن. اگر اون تصادف لعنتی اون شب بارون روی پل نبود، اونا الان کنار ما بودن و من و امیلی انقدر درگیر مشکلات نمیشدیم. چیزی که هیچ وقت برای من مشاهده نشد علت تصادفشون با پل و بعد سقوطشون به داخل رودخونه زیر پل بود. چون همیشه به رانندگی پدر اطمینان خاطر داشتم و امکان نداشت یک همچین خطایی رو مرتکب بشه. حداقل من که از نزدیک رانندگی پدر رو دیده بودم، باور خبر فوتش اونم بر اثر انحراف از جاده برام آسون نبود و نیست. ولی چه میشه کرد؟ چیزی که باید اتفاق میافتاده افتاده و مسئولیت خواهرم الان بر عهده منم. میدونم توی مسیر چیزی نمیتونه جلو دارم باشه. هرچه میگذشت به تعداد افراد و ماشین‌هایی که توی خیابون تردد می‌کردن اضافه می‌شد و کم کم جای اون سکوت اول صبح رو صدای ماشین‌هایی در حال حرکت پر می‌کردن. دستامو توی جیب عقب شلوارم بردم و به طور تصادفی کارت روی که آقای اسمیت شب قبل بهم داده بود در آوردم و چند ثانیه نگاه کردم. همون لحظه یاد حرفش افتادم که میگفت اگه زمانی برای خانه‌تون مسائل مشابهی که برای ساکن قبلی اون خونه پیش اومده بود مشاهده شد، بد نیست سری و پدر رو دیگه چون میگفت اگه ساکن قبلی با پدر روحانی ملاقاتی داشت به احتمال زیاد مجبور ترک اون خونه نمیشد، حتی با همه مشکلاتی که داشتش. بعد اتفاقات دیروز و دیشب کم کم داشت باورم میشد که چیز ما باهاش طرف هستیم فراتر از توهم و یه اتفاق ساده میتونست باشه. چون اون اتفاقات فقط برای امیلی نیفتاده بود، منم به نوعی درگیر خودش کرده بود. همونجا تصمیم گرفتم به سمت آدرسی که روی کارت بود برم و پدر روحانی رو در کلیسا ملاقات کنم. از اونجایی که خیلی با کلیسا فاصله نداشتم، مسیرم رو به سمت مخالف تغییر دادم و بعد از عبور از چهارراه و چند خیابون خودم رو روبروی کلیسا پیدا کردم. یک کلیسای نسبتاً کوچیک درست وسط یک خیابون خلوت. از عرض خیابون رد شدم و اومدم زنگ در کلیسا رو بزنم که متوجه باز بودن در اون کلیسا شدم. همین که در کلیسا رو باز کردم متوجه شدم کسی داخلش نیست، چون اول صبح بود. کسی داخلش نبود و من اولین نفری بودم که وارد شده بودم. فضای به شدت آرام بخشی بود. اولین چیزی که نظرم به خودش جلب کرد نقش و نگارهای رنگ و رنگی که روی پنجره‌هاش تصاویر از مسیح مقدس و فرشته ها نشون میداد. همچنین تصاویر نقاشی شده از یاران مسیح و مریم مقدس و وسوسه یکی از یارانش توسط شیطان رو به صورت روایتی پشت هم به تصویر کشیده بود. تو حال خودم بودم که دستای پدر رودریگز رو روی یکیشون آمس کردم. تا برگشتم با لبخندش بهم گفت: پسرم دنبال جواب سوالی میگردی؟ کمکت دست من برمیاد. حقیقتش پدر نمیدونم سوالی که دنبالش هستم و میتونم جوابش رو اینجا پیدا کنم یا نه. ولی خب یکی از دوستان شما رو به من معرفی کرد. شما باید پدر رودریگز باشید، درسته؟ بله خودم هستم. میتونم اسمتون بدونم مرد جوان؟ من پیتر اندرسون هستم و شما یکی از همسایه محله جدیدمون آقای تامسون به من معرفی کردن. اوه بله آقای تامسون یکی از دوستای قدیمی بنده هستن. من ارادت ویژه‌ای بهشون دارم. خیلی خوشحال میشم بتونم کمک کنم. میتونم بدونم چی باعث شده که مرد جوانی مثل شما این موقع صبح وارد کلیسای ما بشه؟ میدونی این روزها افراد کمی به این مکان مقدس سر میدادن. حقیقت ماجرا اینه که ما تازه ساکن محله جدیدمون شدیم. امروز روز دومش میشه. میدونی پدر، اتفاقاتی که روز اول صبح در اون خونه جدید افتاده منو خواهرم رو به شدت نگران کرده. به نظر چیزی نیست که به صورت منطقی قابل حل شدن باشه و یه جورایی فراتر از عالم مادی میتونه باشه. امیدوارم منظورم رو تونسته باشم برسونم. بله متوجه هستم. راحت باش. همه چیز برام تعریف کن. مطمئن باش فقط این نفری نبوده که اینو به من گفته. خب ببینی پدر، تا قبل اینکه شب بشه همه چی عادی به نظر میرسید. همه چی نرمال بود. اما اولین مشکل برای خواهرم که من تو این خونه تنها زندگی میکنه پیش اومد. بعد هم خود من چیزای عجیبی رو دیدم و حس کردم و در نهایت هم نیمه شب شد و خواهرم وجود شخص ترسناک رو توی اتاقش حس کرده بود و دیده بود. تقریبا 1 ساعتی صحبت‌های ما طول کشید. من همه چیز رو با جزئیات برای پدر روحانی تعریف کردم و بعد از مدتی تأمل گفت: ببین پیتر، اون چیزی که تو برام تعریف کردی فقط میتونه زنگ خطری باشه برای شما یا یه علامتی دال برای اینکه وجود نحس ناپاکی در اون منزل یا طلسمی که تو اون خونه در جایی مخفی شده باشه وجود داره. اون سعی داره شما رو از اونجا بیرون کنه یا شاید قصد دیوانه کردن شما رو داشته باشه. من موارد زیاد مشابه به کیس شما رو تجربه کردم و حتی از نزدیک هم دیدم. تمام چیزایی که من گفتی ذهن من رو به سمت جادوی سیاه متمرکز میکنه. این علائم تازه شروع ماجرا میتونه باشه. یه جور هشداری یا علامتی به شما که وجود شما در منزل قابل تحمل نیست. و اینم باید بهت بگم که اونجا روزای آسونی رو تجربه نخواهید کرد. خب ببینیم مشکل ما دقیقاً همینجاست. همونطوری که براتون تعریف کردم ما هیچ گزینه دیگه‌ای در حال حاضر برامون باقی نمونده. اگه بدونی با چه شرایط سختی تونستیم اون خونه رو تهیه کنیم. فقط چند ماه زمان برد که بتونیم در حد بودجه‌مون یه جایی رو پیدا کنیم و داخلش ساکن بشیم. میدونید در غیر این صورت حتی تا سال آینده هم قادر به خرید جایی به مراتب کوچیک‌تر از اون نیستیم. خودتون حتما تغییر قیمت رو تو این چند وقته حس کردید.
کاملا این شرایط رو درک میکنم. از اونجایی که میدونم ترکم برای شما ولی ممکنه ازت یه خواهشی دارم. ازت میخوام با تمام وجودت مسیح مقدس بخوای کمکت کنه. من هم هر زمانی که مشکل خوردی اندکی کمکی رو ازت دریغ نخواهم کرد. بیا این کتاب مقدس رو هم برای خود داشته باش. توی یکی از صفحاتش دعایی هست که فقط در زمانی که واقعا همه راه‌ها رو امتحان کرده باشی و جوابی نگرفته باشی باید بخونیش. باید هم بگم که با خوندن این دعا ممکنه ابتدا شرایط بدتر هم بشه. می‌دونی که جادوی سیاه به راحتی فرد یا مکان آلوده رو رها نمی‌کنه. فقط این رو بدون که مسیر ساده‌ای پیش روتون نیست. اما بهت قول میدم که هیچ چیز ناپاکی در مقابل اراده خداوند توان ایستادگی نداره و دیر یا زود شما رو رها خواهد کرد. هر زمانی هم که به من نیاز داشتی میتونی در هر زمانی که خواستی چه شب چه روز با من تماس بگیری. شاید بتونم اون چه که از دستم برمیاد رو براتون انجام بدم. ولی راحت بهت بگم فقط زمانی که از ته دلت از خدا کمک نخواهی هیچ روزنه امیدی براتون باز نخواهد شد. چون ما بندگان خدا فقط وسیله ایم. اصلا نیروی ابدی جاودانه خود خداست. براتون دعا میکنم که هر چی سعی‌تر این مشکلاتتون پشت سر بذارید. همین که از کلیسا خارج شدم جمعیت خیلی زیادی رو میدیدم که تو خیابون رفت و آمد میکردن. عده‌ای هم در حال تماشای موسیقی زنده نوازنده گیتار در مقابلش ایستاده بودن و ازش فیلم میگرفتن. اونم با صدای دلنوازش در حال خوندن یک آهنگ قدیمی مورد علاقه من بود. از اونجایی که به موسیقی علاقه زیادی داشتم بعدم نمیومد بین مردم وایسم اون آهنگ خاطر انگیز گوش بدم. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. بعد چند دقیقه همگی براش دست زدیم و من اون محل رو به سمت منزلمون ترک کردم. در حال عبور از خیابون بودم که یه دفعه امیلی با من تماس گرفت. کجایی پیتر؟ چرا بی‌خبر رفتی بیرون؟ راستش یکم نگران شدم. منو ببخش عزیزم، نمیخواستم بیدارت کنم، از طرفی هم نمیخواستم لذت قدم زدن توی همچین هوای دلپذیری رو از دست بدم. در ضمن یه سری هم به پدر رودریگز زدم که وقتی دیدمت برات همه چی رو تعریف میکنم. ببین من یکم دیر میام، تقریبا تا از کار دارم، باید به سری جاها برم برای قرار تعمیرات و وسایل منزلی چند جایی رو سر بزنم. ولی یه سورپرایز برات دارم، اونم اینه که قراره امشب با هم بریم یه کافه و یه حال هوایی عوض کنیم، یکم بیا از این فضایی که هستیم در بیایم، یه نوشیدنی بزنیم و یکم تغییر حال بدیم. نظر چیه؟ چه خوب، اتفاقا منم بدم نمیاد یکم ذهنم رو رها کنم. نمیدونی از دیشب تا صبح چقدر بد خوابیدم، ولی الان سعی میکنم جبران کنم تا تو برگردی یکم سرحال‌تر بشم. مراقب خودت باش، دیر نکنی پیتر، منتظرتم. خیالت راحت، کارم تموم شه سری برمیگردم. ساعت 7 عصر شده بود و هوا تاریک شد. تو راه بازگشت منزل یه تاکسی گرفتم و با امیلی طبق قرار منزل رو به سمت یک کافه آروم و دنج حرکت کردیم. فضای کافه خیلی آرامش بخش بود و موسیقی زیبا و طراحی مینیمالش منو بیشتر به خودش جلب می‌کرد.
پیتر چرا انقدر تو فکر چیزی شده؟ نه چیزی نیست، داشتم اتفاقات امروزمون میکردم. گفتم که با پدر رودریگز ملاقاتی داشتم درباره مسائل دیشب باهاش تقریبا 1 ساعت صحبت کردم. خب چی میگفت؟ خب میگفت مورد شما خیلی نادره و کمتر کسی درگیرش بوده. گفت بهتره بهش فعلا بدید یه اتفاق نگاه کنه، در صورت ادامه داشتن با من تماس بگیرید. اصل صحبتش این بود که میتونه یه تلسک یا جادوی سیاه باشه. میگفت صرفا فقط مکان مهم نیست و مهم عامل مشکلی که برای شما مطرحه که حتما باید برطرف بشه. ببین این کتاب مقدس رو من داد و گفت یه دعای خاصی داخلش هست که در صورت مواجه شدن با یه چیز فراعاتی بخونش. گفت حتما کمکتون میکنه، اما گفت اگه جادوی سیاه باشه برطرف کردنش کار خیلی ساده نیست و کمی زمان بره. میبینی پیتر توش دردسری افتادی؟ امیلی وقتی شرط تو رو برای شرح دادم گفت چی گفت؟ زود باش بگو. گفت خواهر شما میتونه یه جور میدیم باشه. میدیم میدونی چی؟ یعنی کسی که بین دنیای زنده ها و مرده ها میتونه ارتباط برقرار کنه. یه جور آگاهی ها و دریافتای خاصی بهش داده میشه که با بقیه مردم فرق داره. خدای من همینو کم داشتم. ببین امیلی وقتی یه مشکلی وجود داره فرار کردن ازش کار ساده ایه، اما حل کردنش مهمه که ما هر دو باید با هم حلش کنیم. اگر این خونه قصد بیرون کردن ما رو داره پس هنوز منو نشناخته. تا تهش هستم، اینو بهت قول میدم. بعد چند نوشیدنی و کمی صحبت با امیلی کافه رو به سمت منزل ترک کردیم. در منزل رو با کلیدم باز کردم، به سمت سرویس بهداشتی رفتم تا دست صورتم بشورم، اما هنوز چی رو باز نکرده بودم امیلی با صدای بلند منو صدا زد. پیتر زود بیا بالا. چی شده امیلی؟ سعی کردم پله ها رو کمی تندتر بالا برم، اما هنوز پام روی آخرین پله نذاشته بودم که با صحنه عجیب رو شد و اون چیزی نبود جز رد پای سیاه و کثیف یه بچه روی کف پشت پرداخت منزل بود. پیتر یکی وارد خونمون شده. این رد پای بچه است. همه درا قفل بود. آخه چطور ممکنه؟